مسافرانی که از افغانستان سون طرف پاکستان میمادک و مجبور شد که راه قاچاقی باید و امیتر وقتی که اینا از اونجا مایا سون طرف پاکستان در علاقه دالبندین ما بین پاکستان که مرسه از اینجا اینا را اقوامونه و گروگان میگیره تا که پیسه بلده از اینا رای کنه و اینا را آزاد کنه. این واقعه اول نیست که در دالبندین مسافروی آزیره را گروگان میگیره و پیسه گرفته اعلامونه. قومه گل اگر در یاد چون منده باشه در 2015 که جوانا از کویتا میخواسته سون طرف ایران بوره و در اونجا بلده کار بوره 21 یا 23 نفر آزیره را مسافره را کسته اغوا کرده بودک و 6 ماه 7 ماه اینا گم بودک. بعد از 6 ماه 7 ماه از اونجا آلاول کرده که هر کدام از اینا را 18 لک 15 لک خواسته بود و این مسافره را الکنه و او زمان مردم آزیره پیسه امی خودگون امزی فامیلی مسافره جمع کرد رای کرد و او مسافره اهل شد. از او بعد این سلسله جاری بود و تا امروز هم این سلسله جاری است. این اول نه واقعه نیست، این دوم نه واقعه نیست اور این واقعه مسلسل از 2015 شروع شده تا امروز جاری است که این دفعه بله تصویری که شما عکسی از این 4 مسافر را میگرنین که اینا از راه افغانستان سون طرف پاکستان میماد در علاقه دالبندین اینا اغوا میشه و از هر کدامایشی 30 لک 25 لک 15 لک کسته خواسته تا که اینا را ایله کنه. فامیل از اینا کارگر شمینا بودک و اگو رقم پیسه نداره تا که بلده از این مسافرو جمع شونه و رایی شونه. دیگه ای از گذشته 1 ماه زیادتر میشه که این مسافرو دگیری از او اغوا کارا است که اینا را اغوا کده و گرفته. نامعلوم است که در پیش است کی است. همیتر یکی از جوانا بچه های آزیره که است در نام خادم رفته در علاقه دالبندین در تانه دالبندین ریپورت هم درج کرده در خلاف از این دوزا که مسافره را از راه دوزی کرده و پیسه میخواه. این ریپورت درج کرده از گذشته 4 روز میشه که ریپورت درج شده. البته تا هنوز اگو قسم قانونی کاروائی در خلاف از این آدما گرفته نشده که مسافر را اغوا کرده برده. دیگه ما از تمام قوم گزارش مونم که در راه قاچاقی لطفا نین، هر کار مونین در قانونی طور پر کنین و کوشش کنین که قانونی طور پر در یک ملکی که مورین قانونی از اون ملک را عمل کده و در اونجا بلده کار اگر مورین بلده رهایش اگر مورین مطابق قانونی از اون ملک عمل کده زندگی خورا پیش ببرید. اگر خدا نخواسته شما قانونی را پیش نمبرین ایتر واقعیت شده میتونه که جان شما هم در خطر باشه و در ازی راه قاچاقی خودگون شما خبر هستین که سالها سال مردم آزیره کوشش شمی بوده که دیگه ملکا بوره برای مزدوری و کارگری بوره که زیادتری مسافر در راه مسافر جان خوره از دست داده و خاگایش قبرایش دمزور راه های قاچاقی یا دمزور راه ها که است تا امروز گم است. دیگر لحاظا ما از تمام خواهش امیر منم که لطفا زندگی خرا تا خطر انداز نکن. زندگیشون بسیار قیمتی است. این زندگی تنها زندگی شما نیست بلکه پس پشت شم فامیل شم خوار شم مادر شم برار شم اولادای شم زن و فرزند شم درباره از اونا هم فکر کنین و قانونی کارا را کسته پیش ببرین و از قانونی راه کسته در یک ملک سفر کده بورین برسین برای کار و روزگار. و امید منم قوما در از ویدیو که ویدیو رو منگرنین دوستایی که ویدیو رو منگرنین لطفا هر رقم کمکی که میتنین
الأول کنین قد فامیلی از اینا قد خودی از مو تا که مو بتنیم مسافرها را بغیر اگو ضرر تا که درش نرسیده اینا را پس بیریم. دیگه اگر شما خسته باشین انشالله و این مسافر رو آزاد شده میتونه. البته ما کوشش میره داریم که اول از رای قانون بلده از این مسافر رو اگو کار کنه و شاید از این خودگونشم هم بودین که یک چند روز پیش یک فامیلی که از وطن سن طرف پاکستان میماد از یک فامیل 3 دنه مسافر شد دان رای پاکستان و افغانستان جانای شیرین خوره از دست میدیا و در رای قچاقی از دست گرمی تشنگی و گشنگی که از روز در رای مسافرت منده بود جان خوره از دست داد. ای اول نه واقعا نیسته ای چندین واقعیت ها ایتا شده که مو و شما جان خوره در خطر انداز کده از رای غیر قانونی کوشش منیم در یک ملک بریم که بلده تمام از مو و شما ضرر داره. دوستایی که نو بله چینل هم دین چینل را سبسکرایب کنین و بٹن زنگوله را دین تا که از هر خبر شما با خبر بمونین.